الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون بهترین اوقات رو آرزو میکنم. خداوند در قرآن کریم، آخرین کتاب آسمانی که بر محمد علیه السلام نازل شد، آخرین کتابی که دستور حیات و زندگی هست، نجات در دنیا و آخرت در گرو التزام به این کتاب و قبل از اون فهمیدن اون هست. و دشمنان دین هم متوجه شده اند که این کتاب معجزه‌گر بوده و همچنان خواهد ماند، لذا تشکیک کردن در بعضی از مسائل رو مطرح کردن و در مواقع تواصل اجتماعی اون رو مطرح می کنند، از جمله کتابت قرآن کریم و همچنین بحث نزول قرآن کریم، بحث ناسخ و منسوخ، بحث شأن نزول و علوم دیگری که سالهای سال بلکه قرنهاست که مسلمانان اینها را تدوین کرده و در کتابهای مستقلی نوشته اند. امروز بحث ما در مورد کتابت قرآن کریم و بعضی از متعلقاتی که به این موضوع مربوط می شود خواهد بود. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر عبدالعلیم احمدزی هستند. سلام دارم خدمتتون. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بنده هم نخست از همه خدمت شما استاد گرامی استاد زهرابی و خدمت تمام بینندگان عرض ادب داریم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستیم. ممنونم. بحث بسیار مهم و در عین حال بسیار شیرینه، شاید خیلی از بینندگان هم درباره اون ندونن. بحث نزول قرآن رو یا ابتداء از اهمیت موضوع شروع کنیم و سپس نزول قرآن بر پیامبر اکرم علیه السلام و نقل از رسول الله علیه السلام. مهمترین نقطه‌ای که باید به اون بپردازیم بحث این که چگونه منتقل شده از این قرآنی که بر پیامبر اکرم علیه السلام نازل شده و خداوند تکفل کرده که این کتاب رو حفظ خواهد کرد، چگونه آلیات انتقال این قرآن و اینکه چگونه تدوین شده، چگونه نوشته شده، چگونه جمع شده، چگونه کتابت شده، همه اینها موضوعی است که مورد بحثمون هست. بله. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و سلام علی رسول الله و علی آله و صحبه اجمعین و من تبعهم بإحسان الی یوم الدین. بحث خود را از همین آیه متبرکه آغاز میکنیم که خداوند متعال در سوره القیامه میفرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان علینا جمعه و قرآنه. قبل از بحث علمی این برنامه جا داره که یک مقدمه مختصر در رابطه به اهمیت قرآن صحبت بکنیم. ما دیروز وقتی که مطالعه میکردم این مسائل، یک روایت خیلی زیبایی به نظر ما آمد در رابطه به شوق و علاقه صحابه در رابطه با قرآن. وقتی که رسول صلی الله علیه وسلم قرآن بالایش نازل میشد و او را برای صحابه می آموخت، در صحابه یک نوع شوق عجیبی بود در رابطه به حفظ قرآن کریم در سینه هایشان. روایت است که میگوید صحابه وقتی که شب میشدن، همسران خود را، پسران خود را، اهل بیت خود را بلند میکردن و در حفظ و تلاوت قرآن کریم اونها می پرداختن. و حتی روایتی هست که میگه صحابه در نیمه شبها، در تاریکی شبها، فی غسق الدجی بلند می شدن و با همسرانشان، با فرزندانشان قرآن حفظ و تلاوت می کردن و صدایشان همانند دوی نحل، همانند امون صداهای زنبور عسل که یک نوع صدای خاصی دارد، اونها صداهای قرآن به زبانهایشان می آوردن. و حتی زیباتر عزیز که از رسول صلی الله علیه وسلم نقل شده است، میگوید که اینی اعرف بیوت الاشعریین من تلاوتهم لکتاب الله. میگه من خانه های اشعریین را از طریق خواندن زیبایشان قرآن کریم را میشناسم. وقتی که رسول صلی الله علیه و سلم مرور میکرد از خانه های گذر میکرد، بله، میشنید که از هر خانه اشعریین تلاوت قرآن، صدای قرآن بلند میشود و آنقدر زیبا تلاوت میکردند که رسول صلی الله علیه و سلم ناچار استاد میشد تا بشنود
تلاوت قرآن را با این زیباییش، با این حسن تلاوتش، با این تجویدی که اونها میخواندن. و رسول صلی الله علیه و آله میگوید که من وقتی که روز میشد خانه های اشعری را نمیشناختم، ولی شب میشناختم، به خاطر از که صداهای قرآن از خانه هایشان بلند میشد. و باز این رابطه هم حدیث دیگری هم هست در رابطه با ابی موسی اشعری رضی الله عنه، وقتی که از جمله بزرگای اشعریین بود، او خیلی زیبا تلاوت میکرد. رسول صلی الله علیه و آله از خانه ابو موسی اشعری گذر میکرد، ابو موسی اشعری قرآن تلاوت میکرد، رسول صلی الله علیه و آله استاد شد. یکی از صفات رسول الله علیه و آله این بود که دوست داشت قرآن از دیگرها بشنود، دوست داشت از دیگرها بشنود. میگه استاد شدم و به تلاوت ابو موسی اشعری گوش دادم و وقتی که تلاوت تمام شد رسول صلی الله علیه و آله رفتن و فردای آن روز رسول الله علیه و آله برای ابو موسی اشعری میگفت که ای ابی موسی لقد اعطیت مزمار من مزامیر داوود، برای تو خوش آوازی داوود علیه السلام صدایی به شما داده شده مثل صدای بله در خوش آوازی، در حسن تلاوت. باز ابو موسی اشعری میگوید که یا رسول الله لو علمت انك تستمع لتلاوتی لحبرته تحبیرا، اگر من میفهمیدم که تو گوش میدی به تلاوت ما بیشتر و بیشتر و زیباتر میخواندم و تلاوتش بهتر میساختم. این چی بود؟ یعنی اهمیت قرآن کریم، اهمیت حفظ قرآن کریم در بین اهمیت صحابه، پرداختن به تلاوت و حفظ قرآن کریم. این نقطه را چرا اشاره کردیم جناب شیخ؟ به خاطر اینکه امروز اگر وضعیت مسلمانان رو مقایسه بکنیم با عهد صحابه خیلی تفاوت داره. امروز همین موبایل است یا همین وسایل تکنولوژی که امروز از خرد و بزرگ، زن و فرزند مصروف ساخته در چیزهای بیهوده. اگر خود را به تلاوت قرآن ما مصروف بسازیم، خود کم مقایسه کنیم با اونها، خیلی تفاوت است. که صحابه که بهترین این امت بودن، اونها شب روز در رابطه به حفظ قرآن، در رابطه به تعلیم قرآن، در رابطه به تلاوت قرآن اونها مصروف بودن. ولی امروز بدبختانه که مسلمانان قرآن پشت سر گذاشتن، نه تلاوت میکنن، نه حفظ میکنن و نه توجه میکنن. به خاطر این نقطه قابل یادآوری بود که ما هم مسلمانان باید توجه خود به قرآن بیشتر بسازیم. در حفظ قرآن کوشش بکنیم، در تلاوت قرآن کوشش بکنیم، اکثر اوقات خود در مورد قرآن کریم ما سپری بکنیم. بله، بسیار جالب. بپردازیم به مسئله جمع آوری قرآن کریم و کتابت اون. بله، در رابطه با قرآن کریم بالای رسول صلی الله علیه و آله نازل شد. قسمی که در کتاب‌های قرآن شناسی ذکر میکنه و در تاریخ هم ذکر شده است در روایت صحیحه که مراحل نزول قرآن کریم تقریبا 3 مرحله بود. از جانب خداوند به لوح محفوظ به شکل جمله واحده، یعنی کاملا از لوح محفوظ به سماع دنیا، به آسمان دنیا جمله واحده، یعنی مکمل نازل شد در شب قدر و بعد از آسمان دنیا به زمین در 23 سال تکمیل شد. در 23 سال نزول قرآن کریم تکمیل شد و تقریبا علتهای خیلی زیادی داره. یک علتش به خاطر تثبیت قلب پیامبر صلی الله علیه و سلم، به خاطر تسلیت رسول الله علیه و سلم، به خاطر تدرج تشریعی، به خاطر تسهیل حفظ قرآن کریم، به خاطر احداث یا حوادثی که دو وقت رخ میداد، آیات ها مختلف نازل میشد، به خاطر از اینکه بر مردم نشان بدهد که این کتاب خداوند است، این کلام جبریل نیست و کلام رسول صلی الله علیه و آله نیست، این کلام خداوند است، تا مردم بدانه. دیگه این یکی از حکمت های نزول قرآن کریم بود که به شکل تدریجی در 23 سال نازل شد. بله. در 23 سال نازل شد. سوال مهم است که در زمان پیامبر علیه السلام چرا از اول تا آخر کتابت قرآن چی نشد، آغاز نشد که باید به شکل مکمل یک مصحف، یک قرآن کامل می بود. در رابطه علما میگن که به خاطر از اینکه قرآن کریم نازل میشد تا آخرین لحظه وفات پیامبر علیه السلام، آیات ها نازل میشد بالایشان، در اونجا ممکن نبود که قرآن کریم به شکل کامل چی شود، کتابتش صورت بگیره، چرا که آیات های باز باقی میموندن. یعنی کتابت بوده، چون کسانی بودن که کتاب وحی بودن. بله. و کتابت بوده، می نوشتن. پیامبر از همون ابتدا دستور میداد که اون رو بنویسن و می نوشتن. ولی اینکه در یک مصحف جمع آوری بشه،
یعنی یک مصحفی باشه که این از اول و از آخر رو شروع شده به این شکلی که امروز وجود داره، این وجود نداشته. بله. حتی در ابتدا میگه رسول صلی الله علیه و آله نمیخواست که قرآن کریم کتابتش صورت بگیره، به شکل تلقی صحابه حفظ میکردن قرآن کریم. بعد از او رسول علیه السلام به امر خداوند میگه موضوع کتابت قرآن آغاز کردن، مثل که آیت خدمت شما تلاوت کردم این علینا جمعه و قرآن. خداوند تکفل جمع آوری قرآن و حفظ قرآن خودش نموده، این علینا جمعه. میگه وقتی که آیت ها بالا این جمع کردن در دل نیست، برای این معنیش این نیست که حفظش رو، یعنی در پیامبر اکرم علیه السلام قبل از اینکه این آیه نازل بشه عجله میکردن، تون تکرار میکردن که یادشون نره. خداوند فرمود عجله نکن، لا تعجل به لسانک، عجله نکن که ما این رو در دل تو، در فکر تو، در وجود تو جمع میکنیم، یعنی حفظ میکنی و نیازی به این نیست که عجله کنی. بله. لذا علما میگن که حفظ قرآن، جمع قرآن دو بعد داشت در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله. حفظ در سینه ها و کتابت قرآن کریم، این جمع قرآن بود. این هر دو بوده در زمان بله هر دو بودن، ولی در ابتدا کوشش صحابه به این بود که قرآن حفظ بکنن. بعد از آهسته آهسته رسول صلی الله علیه و سلم بعض کتابی که به نام کتاب وحی یاد می شدن، مانند خلفای راشدین ابوبکر رضی الله عنه، عمر رضی الله عنه، عثمان رضی الله عنه، علی رضی الله عنه، اینها کتاب وحی بودن. زید بن ثابت بود، ابی بن کعب بود، معاذ بن جبل، معاویه بن ابی سفیان و ابو زید. این همون صحابه بودن که در نوشتن یعنی یک مهارت داشتن و اینها رو به نام کتاب وحی یاد میکنن که اینها همین آیات و سوره های قرآن کریم نوشته میکردن در وسایل مختلفه. مثلا در تخته های که از تنه های درخت خرما و چی میکردن، درست میکردن، می نویسیدن، و در پارچه های سنگی که هموار می بود می نویسیدن، و در جلد اونها چی میکردن، قرآن کریم در پوست حیوانات، در پوستا می نویسیدن. این تقریبا یعنی جمع آوری قرآن کریم و کتابت قرآن در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله آغاز شد. آیات مختلف و سوره های مختلف اونها را به شکل مختلف چی کرده بودن، رسول صلی الله علیه و آله می نویسیدن. چرا که حتی در او وقت اگر عالم کسی بپرسه چرا مثلا در سنگ ها و در پوست اونها می نویسیدن یا مثلا در چوب ها، میگه در جزیره العرب وقت مردم به کتابت و اونقدر بیشتر چی نداشتن، مهارت نداشتن، مثل که فرس و روم اونها مثلا وسایل کتابت زیاد داشتن، مثلا کاغذ بود، دیگر چیزها بود. عرب ها اونقدر مهارت بیشتر نداشتن. لذا حتی اشخاص را که ذکر کردن در بین صحابه، یعنی اشخاص محدودی بود که اونها کتابت آیات قرآنی و سوره قرآنی را میکردن. لذا وسایل کتابت هم بسیار وسایل ساده کتابت بود. داشتن ولی کاغذ هنوز کشف نشده بود. در اون زمان کاغذ کشف نشده بود، بلکه بیشتر بر روی چرم می نوشتن، بر روی پوست می نوشتن و یا بر روی تخت سنگ ها یا بر روی تخته چوب و جرید نخل و اینا یادداشت میکردن و می نوشتن. بله. دیگه تقریبا موضوع کتابت قرآن در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله بود که کتابت وجود داشت ولی در وسایل مختلف و او را به شکل غیر مرتب گذاشته بودن. مثلا یک سوره در یک جای بود، آیات دیگر در جای دیگر بود، به شکل مصحف جمع نشده بود در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله. و علتش هم امو بود که قبلا اشاره کردیم که در یک مصحف جمع نشده بود. اشاره فرمودید به این که مرتب نبود. بله، به شکل مصحف نبود. آره، به شکل مصحف نبود. مگه اینکه ترتیب سوره ها، ترتیب اینکه کدوم آیه جزو کدوم سوره هست و همچنین ترتیب سوره ها، اول سوره بقره باشه، آخر سوره آل عمران چی باشه، ناس باشه. مگه این ترتیب رو رسول الله علیه السلام خودشون این ترتیب رو ندادند که چون امر توقیفی هست و همونطوری که اهل علم میگن اجتهادی در این صورت نگرفته. بعد از میان برنامه صحبت های جناب عالی رو میشنویم. با ما بمونید. بعد از میان برنامه مسئله ترتیب سوره های قرآن کریم و ترتیب مصحفی که امروز در اختیار ما هست، آیا این مصحف همون ترتیبی است که رسول الله داده است؟
با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث ما در قسمت اول صحبتمون در مورد کتابت، اهمیت قرآن کریم و کتابت قرآن کریم در زمان رسول الله علیه السلام و حفظ و نگهداری اون. جناب دکتر عبدالعلیم فرمودید که قرآن کریم رو در دو صورت حفظ کرده اند. یکی اینکه در سینه ها حفظ بوده و این عادت عرب بوده که بسیار اهمیت به حافظه و حفظ میدادند و از طرف دیگه کتابت و نوشتن اون بود که نوشتنش رو هم با نوشتن حفظ میکردن هم در سینه ها. اشاره‌ای که در آخر صحبتمون داشتیم بحث این بود که فرمودید ترتیب سوره ها و آیات این گونه نبوده. بله. آیا مقصود شما همین بود یا بله، یعنی هدف ما بود که یک نکته رو شما اشاره کردن به خاطر توضیح از او که ترتیب قرآن کریم که از الحمد و سوره فاتحه آغاز و به سوره ناس ختم شده، این رو علما میگن که توقیفی است. این ترتیب قرآن کاملا، یعنی رسول صلی الله علیه و آله از خود ترتیب درست نکرده، ترتیبش از جانب خداوند بوده. حتی موضوع این هست که از طرف رسول الله علیه السلام به وسیله وحی انجام شده. یعنی منظور اینه که صحابه انجام ندادن، کاری اجتهاد کسان دیگری درش نیست. هرچی از طرف رسول الله علیه السلام هست و ایشون هم که از طریق وحی. یعنی ترتیب سوره ها، ترتیب آیات، اینکه از کجا شروع بشه یا اینکه کدوم آیه جزو کدوم سوره باشه. مثلا سوره مثل بقره به یک باره نازل نشده. سوره های بزرگی که بودن در مدینه کم کم، همونطوری که در ابتدای فرمایشتون اشاره کردید به اینکه قرآن به تدریج در طول 23 سال نازل شده. اون وقت این آیات رو که این آیه رو جزو کدوم سوره بذارند، آیا این هم توقیفیه؟ بله، حتی در رابطه حدیثی است، میگه خداوند جبریل علیه السلام برای پیامبر صلی الله علیه و آله فرستاد، برش گفت که فلانی آیت در فلان جا بگذارید. حتی آیات، یعنی نزول قرآن کریم ایتو نشده که همه سوره ها در یک وقت نازل شده. مثلا سوره بقره در یک وقت نازل شده یا سوره آل عمران یا دیگر سوره ها. یعنی در بعضی اوقات سوره ها یک بار نازل شده، بعضی اوقات مثلا یک سوره در چند مراحل مختلف، حتی آیات مختلفی است. زید بن ثابت رضی الله عنه میگه وقتی که من قرآن جمع میکردم، یک آیه سوره توبه بود، میگه نزد یک از صحابی که به نام حذیفه رضی الله عنه بود، نزد از او دریافت کردم. اون یعنی ایتو به شکل متفرق بود قرآن کریم. وقتی که ما میگیم که در یک مصحف جمع نشده بود، یعنی ترتیب قرآن موجود بود. ترتیب قرآن در زمان پیامبر موجود بود، فقط در یک مصحف نبود، یعنی در یک کتاب نبود. در یک کتابی که مثل الان داریم و که چاپ شده و مرتب است این گونه نداشتیم. یا نوشته شده حتی به دست هم این گونه نبوده که همش یک جا در یک کتابی که همش از چرم باشه یا همش از کاغذ باشه نبود. تا زمانهای بعد که در زمان صحابه صورت گرفت. بله. دیگه تقریبا موضوع کتابت قرآن در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله بود که حتی قبل از رحلتشون موضوع کتابت قرآن هم تکمیل شد. قبل از که پیامبر صلی الله علیه و آله وفات کنه، موضوع کتابت قرآن تکمیل شد و در همون وسایلی که قبلا اشاره کردیم نوشته شده بود و بعد از باز مرحله دومش آغاز میشه. نکته خیلی جالبی در حدیثی که حدیث صحیح است، در صحیحین هم وجود داره و بسیار مشهور و معروف هست، این که هر ماه رمضان جبرئیل با پیامبر اکرم علیه السلام قرآن رو مراجعه می کرد و در سالی که رسول الله علیه السلام فوت کردند 2 بار قرآن رو در رمضان مراجعه کردند. مسلما این حدیث بیان این رو میکنه که از ابتدا میدونستن سوره فاتحه اول، بقره دوم، آل عمران و تا میرسه به بقیه. آیاتی که نازل شده بود در همین سوره هایی که بودن به همین ترتیب تلاوت میشد و آیاتی هم که بعداً می اومد ملحق میشد بهش تا سال آخر که کامل قرآن رو با پیامبر اکرم علیه السلام 2 بار مراجعه کردن و این دلیل بر اینه که دیگه این تموم شده و ختم رسالت است. بله واقعا. یعنی وقتی که ما گفتیم جمع قرآن 2 بعد داشت، یکی حفظ در سینه ها و یکی کتابت، از طریق کتابت جمع شده بود. صحابه که قرآن کریم تلاوت میکردن خب به شکل ترتیبش او را تلاوت میکردن که از سوره فاتحه شروع میشد و تا سوره ناس میرسید. آیا قرآن کریم حالا در زمان رسول الله علیه السلام
بش جای خود، ولی چگونه به ما نقل شده؟ آیا به سند آحاد هست یا تواتر هست؟ و اینکه به ما نقل شده آیا فقط اینکه میگیم به سند تواتر آیا فقط یک چیز حفظیه یا واقعا شهودی وجود داره بر اینکه کتابت وجود داشته؟ در رابطه به نقل قرآن از زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم تا فعلا تمام امت متفق هستند، یعنی اجماع امت است و اتفاق امت است که همین قرآنی که بالای پیامبر صلی الله علیه و سلم نازل شده بود به مو شکل به ما به شکل تواتر نقل شده است که هیچ یکی از مسلمانان دو اختلاف ندارند. هیچ یکی از اهل سنت در رابطه به نقل قرآن اختلاف ندارند. و یکی از ویژگی های قرآن کریم جناب شیخ خمیس که وقتی خداوند متعال میگوید که انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، بله. میگه ما قرآن را نازل کردیم و ما نگهبانی قرآن کریم میکنیم. باز لحافظون علما میگن که مرادش حفظ قرآن کریم از تغییر، از تحریف، از زیادت، از نقصان، از همه چیزا ما را محفوظ کردیم. لذا قرآنی که به نزد ما موجود است فعلا این همون قرآن است که بالای پیامبر صلی الله علیه و سلم نازل شده است، بدون تغییر و تبدیل، بدون زیادت و کمی، بدون تحریف و ای هر تغییره. پس نقل قرآن کریم نقل تواتری بوده و این مصداق همین آیه متبرکه است که خداوند متعال حفظی از او را کرده و تا روز قیامت قرآن کریم باقی خواهند بود به می شکل فعلیش و یک نسل به نسل دیگر این را نقل خواهند داد که هیچ کسی دو اختلاف نداره. مثلا اگر ببینید امروز در جهان اسلام هیچ کشوری نیست که قرآن داشته باشد که با قرآن کشور دیگر تفاوت داشته باشد. هیچ تفاوتی نداره. روایات صحیح بسیار قوی از لحاظ سند و متن وجود داره که اولا از همون ابتدا پیامبر دستور داده می نوشتند و به خاطر اینکه همه صحابه در طول 23 سال که وحی بر پیامبر نازل می شده همه مثلا نداریم یک صحابه‌ای از لحظه اول تا آخر این 23 سال رو همراه پیامبر بوده باشه. و وحی هم که ابتدا خبر نمیداد که مثلا ساعت فلان وحی میاد که پیامبر صحابه را خبر کنه بیاید بشینید بنویسید قرار ساعت مثلا 12 وحی بیاد. این گونه نبوده. به خاطر همین بعضی از صحابه در بعضی از سوره ها که نازل شده حضور نداشتن، بعضی دیگه بیشتر حضور داشتن. مثلا اون یکی از اشخاصی که معروف هست به اینکه بیشترین سوره های قرآن رو نوشته عبدالله بن مسعود هست که بیشترین سوره های قرآن رو ایشون نوشته که در روایتی که اومده میگه بضع و سبعون سوره، حدود 70 و خورده ای سوره رو فقط عبدالله بن مسعود نوشته و ایشون بیشترین سوره ها رو نوشته، ولی خب بقیه رو چرا ننوشته؟ خب بقیه نبوده. حالا خب این گونه نبوده که خبر داشته باشه الان اون قرآن نازل میشه و ایشون هم بیاد. بقیه رو حضور نداشته، بقیه رو از بقیه صحابه شنیده. ولی 70 و خورده ای سوره رو خودش از رسول الله علیه السلام شنیده و اون رو نوشته، از جمله کتاب وحی نوشته و داره و این معروف مصحف ابن مسعود. بله واقعا. یعنی حتی صحابه قسمی که از نگاه استعدادهای انسانی متفاوت بودن. بعضی صحابه خیلی سریع الحفظ بودن، یعنی زود حفظ میکردن آیات قرآن را، حتی حدیث پیامبر صلی الله علیه و آله. بعضی صحابه زود حفظ نمیکردن، بعضی بیشتر قرآن حفظ داشتن، بعضی کمتر حفظ داشتن. این تفاوت های انسانی است که مثل که در حدیث میامد که میگه رب حدیث است که شاید رب سامن اوعى من یعنی کسی که مشنود او یعنی سریعتر حفظ داشته باشد از کسی که روایت میکنه برشان. پس صحابه هم در موضوع حفظ متفاوت بودن. بعضی کامل قرآن حفظ داشتن، بعضی سورت ها را حفظ داشتن و یک نوع یعنی تفاوت های استعدادی بود که در صحابه وجود داشتن. ولی موضوع کتابت قرآن و حفظ قرآن در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله بود و آغاز شده بود و صحابه همین صفت داشتن. بله بسیار جالب. یه روایتی هست جالبه که نشون میده که صحابه تعدادی می نوشتن، تعدادی هم خب همیشه حضور داشتن یا بیشتر اوقات رو، و دلیل بر این که صحابه خب زندگی خودشون هم میکردن. این گونه نبوده که کلا نشسته باشن یه عده‌ای
24 ساعت نشستن ببینن کی وحی بر پیامبر میاد. لحظه ای که وحی بر پیامبر می اومده شاید در اون لحظه اونا نبودن، فرداش قرآن رو تلاوت میکرده بر مردم که امشب این آیات نازل شده یا ساعت فلان نازل شده و آیات رو اونایی که بودن می نوشتن، کاغذ و قلم در دستشون بود یا لوحی چیزی داشتن که بنویسن، چون خب نوشتن مثل امروز نبود. ما این قلم رو میذاریم تو جیبمون، اون واقع این گونه نبوده. یک چیزی بوده که محبره‌ای بوده و یک قلم نه‌ای بوده، باید از اون جوهر استفاده میکردن، می نوشتن روی اینا. ادوات خاص خودشو داره و سخت بوده. الان نه، یک کاغذ اینجوری به این نازکی پیدا میکنی، الان دفترچه‌های بسیار کوچیک و یک قلم این گونه، تازه این قلم هم بزرگ، قلم‌های کوچیک‌تر از این هم وجود داره که میذاری. یا امروز دیگه سیستم‌های دیگه عوض شده. بله بله، قلم‌های الکترونیکی است. منظورم اینه که روایت عمر بن خطاب هست که میفرماید السابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان. میگن حضرت عمر این آیات رو این گونه میخوند والانصار الذین، واوش هم نمیگفت، با ضمه میخوند. بعد دیگه دید که کسی دیگه ای از صحابه این رو به شیوه ابی بن کعب، یعنی به این شیوه میخونه، اون رو آورد پیش ابی بن کعب، گفت که این اینطوری میخونه، من اینطوری میخونم، این درسته؟ گفت بله این درسته، باید اینطوری بخونید و این گونه هست. گفت که پس من چرا این رو نشنیدم؟ گفت که چون اون وقت تو بازار بودی، مشغول خرید و فروش گندم بودی و خیلی اصحاب کار و کسب خودشون رو داشتن، به خاطر همین بعداً می اومدن و آیات رو می شنیدند و می نوشتن یا حفظ می کردند. بله. ولی واقعا یعنی صحابه واقعا بهترین امت بودن، کسانی بودن که در وقت نزول وحی حضور داشتن. بله. ولی به اساس مشغول بودنشان ایتو نبودن که همه صحابه در خانه نشسته بودن، نه تنها موضوع نزول وحی بود و حفظ قرآن. کارهای دنیوی رو میکردن بدون شک، ولی توجهشان بیشتر به مسائل دین بود و البته عده‌ای معروف بودن به کتابت وحی. بله. که او را به نام کتاب وحی یاد میکنه و خدمت شما قبلا اشاره کردیم. بله. پس یعنی موضوع کتابت در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله موجود داشت و حفظ قرآن کریم هم در زمان پیامبر هم موجود داشت و بعضی صحابه بودن که اونها به این چیز شهرت داشتن. بله. پس کتابت قرآن کریم در زمان رسول الله علیه و السلام از همون ابتدای وحی شروع شد و تا در خود زمان رسول الله علیه و السلام به شکل کامل وجود داشت. میایم سراغ این که جمع‌آوری قرآن کریم در زمان حضرت ابوبکر صدیق، این جمع‌آوری چگونه صورت می گرفت و چرا اسمش جمع‌آوریه، اسمش کتابت نیست؟ بعد از میان برنامه با ما بمونید. بعد از میان برنامه در مورد جمع‌آوری قرآن کریم صحبت میکنیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در مورد جمع‌آوری قرآن کریم آخرین سوالی بود که من از مهمان گرامی برنامه پرسیدم. در مورد جمع‌آوری قرآن کریم در زمان حضرت ابوبکر صدیق. بله. تقریبا جمع‌آوری قرآن 3 مراحل در تاریخ گرفته است. اولش در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله بود که صحبت کردیم. اون زمان کتابت، جمع‌آوری نیست. بله. در زمان ابوبکر رضی الله عنه، اولین خلیفه اسلام، فتوحات اسلامی توسعه یافت. در عین وقت بعض قبایل عرب مرتد شدند، یعنی مشکلات خلافت اسلامی بسیار زیاد شد. آنچه که در زمان پیامبر وجود نداشت بعد از او صورت گرفت. مثلا موضوع ارتداد بعض قبایل عرب در زمان پیامبر وجود نداشتند. توسعه یعنی وسعت مسلمانان زیادی جدیدی زیاد شد. بله. یعنی فتوحات اسلامی بیشتر شد، زیادتر شد، مردم جدید در اسلام داخل شد. دیگه کنترل از او دورو اصر زمان خیلی سخت بود که یکی از این حوادثی بود که میگه وقتی که ابوبکر رضی الله عنه به خاطر تعذیب مرتدین بعضی صحابه را فرستادن، خصوصا در منطقه یمامه. اونجا 70 نفر از حفاظ قرآن کریم از صحابه شهید شدن. 70 نفر
که قربانم جنگ یمامه میگوید یا معرکت یمامه. در این جنگ وقتی که 70 نفر از صحابه که همه حفاظ قرآن کریم بودن شهید شد، خیلی سنگین تمام شد بالای صحابه، خیلی سنگین تمام شد. میگه در اینجا بود که عمر رضی الله عنه نزد ابوبکر صدیق آمد که ای ابوبکر، ما با یک مشکل بسیار بزرگی روبرو شدیم. اگر این حفاظ قرآن کریم که تعداد کمشان باقی هستند اینها هم شهید شوند، از بین برن، قرآن ضایع می شود. قرآن ضایع می شود، در حالی که قرآن دین ما هست. اگر خدا نخواسته قرآن ضایع شود یعنی دین ضایع می شود. این که 23 سال قرآن کریم نازل شده است، حفظ قرآن، نگهبانی قرآن بالای ما فرض است. یک امانت است، یک میراث است که از پیامبر صلی الله علیه و آله ما به دوش خود گرفتیم. میگه در ابتدا ابوبکر رضی الله عنه رأی عمر را نپذیرفت، گفت که این یک نوآوری در دین است، رسول خدا این کارا نکرده، ما چگونه این کارا بکنم؟ نپذیرفت. میگه چند بار عمر رضی الله عنه مراجعه کرد برای ابوبکر صدیق که این کارا بکو که چی است، یک خطر است برای این امت. حتی علمای اصول فقهی را از جمله مصالح مرسله یاد میکنند که در دین ما چند نوع مصالح هست، یکیش مصالح مؤیده و مرسله و ملغات است. میگه یه جمله مصالح مرسله بود که این مصلحتی بود ولو که در زمان پیامبر صلی الله علیه و آله وجود نداشت، ولی آل مصلحت ایجاب میکند که باید قرآن کریم جمع آوری شود به خاطر از اینکه ضایع نشود، ضایع میشود. یک اجتهاد عمر رضی الله عنه بود که به اساس اصرارش بالای ابوبکر رضی الله عنه او هم خداوند میگه سینه‌اش باز کرد و این رأی عمر چی کردن؟ تأیید کردن. این رأی عمر تأیید کردن. بعد از اون ابوبکر رضی الله عنه صحابه را خواستند، با اونها مشوره کردند و بعضی صحابه را مکلف ساختند به خاطر جمع آوری قرآن کریم در یک مصحف که در رأس اونها زید بن ثابت رضی الله عنه بود. زید بن ثابت میگه وقتی که مرا مکلف ساخت که قرآن جمع بکنم، آنقدر دشوار بود که اگر کوها بالا پرداخته میشد پرتاب میشد، مسئولیت سنگینی بود. میگه اونقدر سنگینه بود مثل که مسئولیت ما به دوش گرفتم. جمع آوری قرآن کریم در یک مصحف خیلی سنگین بود، خیلی سنگین بود. باز بعد از او زید بن ثابت رضی الله عنه میگه که شیوه جمع آوری قرآن کریم میگه از دو طریق بود. یکی بود که از سینه های صحابه جمع میکردن، یک صحابی بود قرآن حفظ داشت، مشنوید بعد از اونها نوشته میکردن. دومش امو چیزهایی که در زمان پیامبر هم نوشته شده بود از البته نه اینکه از یک صحابه همه قرآن شنیده باشن، بلکه آیه آیه سوره سوره از تعدادی از کسانی که حافظ قرآن بودن میشنیدن، یعنی نه از یک نفر، از مجموعه میشنیدند و اون وقت کتابت میکردن. اگه تعارضی در تلاوتشون وجود داشت مشخص و معین میشد. بله واقعا یک نوع تثبتی بود در کتابت. زید بن ثابت رضی الله عنه خیلی دقت میکرد در نقل آیه قرآن کریم از صحابه مختلف میشنید، از کتابت که نوشته شده بود او را می آورد، بعد از او را چی میکردن؟ او را نوشته میکردن. حتی در رابطه از علی رضی الله عنه روایت است میگوید که بزرگترین منتی که ابوبکر رضی الله عنه بالای این امت داره است که میگه قرآن کریم در یک مصحف جمع کرد. یک بزرگترین احسان ابوبکر رضی الله عنه است که برای این امت این امانت بزرگ چی کردن؟ تقدیم کردن. خب در زمان حضرت ابوبکر قرآن جمع آوری شد، یعنی اون چیزی که نوشته شده بود در زمان رسول الله علیه السلام آورده شد همراه با، اگر صحابی برای خودشون مصحف هایی داشتند یا نوشته بودند سوره های از قرآن کریم رو آوردند و اون رو تطبیق دادن با اونی که در حافظه حفاظ معروف و مطرح صحابه بود و این جمع آوری شد و تبدیل شد به اون مصحفی که امروز در دست ما هست. خب بعد از این آیا اصلا این نوشتن، این که این قرآن سینه به سینه نسل به نسل اومده، این خودش متواتره؟ بله، به تواتر هست، هیچ خللی درش نیست و هیچ اشکالی نمیشه درش پیدا کرد. بعد میان سراغ جمع‌آوری زمان حضرت عثمان. بله، این مرحله سیومی جمع‌آوری قرآن بود که بسیار یک مرحله مهم تاریخی بود که حتی فعلا امی قرآنی که ما داریم به نام مصحف عثمانی یاد میکنن. تفاوتش با جمع‌آوری زمان حضرت ابوبکر چی بود؟ بله،
تفاوتش در این بود که در زمان عثمان رضی الله عنه میگه فتوحات اسلامی خیلی وسیع شد. عجم یعنی غیر عرب در اسلام داخل شدن، حتی اسلام به مناطق ارمنستان یا مثلا آذربایجان رسید. در اونجا مردمای جدید داخل اسلام شدن و یعنی فتوحات خیلی وسیع شد، انسانهای جدید در اسلام داخل شد. در اونجا یک اشکال رخ داد در زمان عثمان رضی الله عنه. اشکالی بود که موضوع قرائات به نام قرائات مثلا مختلفی که در زمان وجود داشت، میگه این یک نوع مبدل شد به یک نوع فتنه. مثلا او رو باز انشاءالله بعدا صحبت میکنیم موضوع قرائات سبعه چه معنا دارد یا احرف سبعه چه معنا دارد، ولی مختصرش میگم است که میگوید وقتی که یک گروهی از مسلمانان قرآن به یک شکل تلاوت میکرد، اهل عراق به یک شکل تلاوت میکرد، تلاوت ابی بن کعب بود. مثلا اهل شام به شکل دیگری تلاوت میکردن، اهل مکه به یک شکل، اهل مدینه به شکل دیگری. تفاوت ها در تلاوت قرآن سبب اختلاف در بین مسلمانان شد. همونجا بود که صحابه به عثمان رضی الله عنه مشوره دادن که کوشش کن که فتنه را خاموش بسازیم قبل از اینکه بسیار بزرگتر شود. یعنی اختلاف در امت این خطرناکتر است و خصوصا در مسائل قرآن کریم که به الفاظ مختلف تلاوت می شود و او هم اختلاف مثلا به حرف سبعه یاد میکنن. دیگه هم بود که میگه عثمان رضی الله عنه صحابه را جمع کرد. ببینید که صحابه چقدر اونها التزام به سنت نبوی داشتن، هیچ چیز یک نوآوری دوست نداشتن که یک کار خودشان اجتهاد بکنه عاجل اقدام بکنه. مسئله ایجاد بدعت در دین. بله. یعنی عثمان رضی الله عنه من حیث خلیفه میتونست که امر صادر بکنه ولی نخواستن. میگه عثمان رضی الله عنه انصار جمع کرد، مهاجرین جمع کرد، با اونها مشوره کردن که ما چی کار کنیم. یک نوع اختلاف در این امت پیدا شده است. حتی میگه در داخل مسجد نبوی که عثمان رضی الله عنه هم وجود داشت، میگه همین اختلافات در قرائات که بود سبب یک نوع چی شد؟ یک فتنه شد در بین مسلمانان. اون بود که صحابه همشان به عثمان رضی الله عنه نظر دادن که شما چی بکنین، یعنی همین قرآن در یک مصحف جمع بکنین و مصاحفی که در اونجا اختلاف در قرائات است و همشه از بین ببرین. از بین برین تا این امت دوباره جمع شوند با هم دیگر. اما میگم که باز میگه عثمان رضی الله عنه میگه چی کردن. میگه در زمان وقتی که فتوحات بیشتر شد، اهل شام به قرائت ابی بن کعب اونها قرآن تلاوت میکرد، اهل کوفه به قرائت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه تلاوت میکرد، همین قسم دیگر صحابه. باز در این وقت بود که عثمان رضی الله عنه میگه 4 صحابه را مکلف ساخت به خاطر جمع آوری قرآن کریم و کتابت در یک مصحف، که این 4 صحابی 3 مهاجرین بود و یکیش از انصار بود. از جمله مهاجرین عبدالله بن زبیر بود و سعید بن العاص بود و عبدالرحمن بن هشام بود. این از جمله مهاجرین بودند و از انصار تنها زید بن ثابت رضی الله عنه بود. این 4 صحابه را مکلف ساختن که قرآن باید چی بکنن؟ جمع بکنن در یک مصحف. ولی برشان توصیه نمود که برشان گفت که اذا اختلفتم فی شیء من وجوه القرآن فاكتبوه بلغت قریش فان القرآن نزل بلغتهم. در اینجا باز مسائل قرائت بود. بعض میگوید که مثلا عثمان رضی الله عنه قرائت لغو کرد. نه خیر، قرائت لغو نکرده و قرائت بودم، ولی او چیز که سبب فتنه میشد در بین مسلمانان او مسائل از بین برد. چرا که در همین حدیث که میگه عثمان رضی الله عنه گفت وقتی که اختلاف دیدین در بین قرائات، بعد از شما همو قرائت قریش چه بکنین؟ ترجیح بدین. چرا؟ به خاطر اینکه قرآن کریم به لهجه قریش نازل شده است. به لهجه قریش نازل شده است. و چیز دیگری که در این رابطه صورت گرفته بود که میگه عثمان رضی الله عنه از حفصه بنت عمر رضی الله عنها میگه مصحفی که نزدشان بود او را خواستند که اگر مصحفتان برای ما بدهین که ما از اون نسخه بکنیم، یعنی بنویسیم دوباره رو بر شما برمیگردانیم. اما بود که حفصه رضی الله عنها که از جمله ام المؤمنین هستند. اونی که نزد ام المؤمنین حفصه بود،
همون مصحفی بود که در زمان حضرت ابوبکر جمع آوری شد، بعد از زمان حضرت ابوبکر منتقل شد به حضرت عمر و حضرت عمر هم در زمان حضرت ابوبکر هم در زمان حضرت عمر خود مصحف نزد امهات مؤمنین نگهداری میشد. بله. لذا عثمان رضی تقاضا کرد که ما او را نسخه میکنیم، می نویسیم دوباره بر شما برمیگردانیم. هم بود که حفصه رضی الله عنها او را برای عثمان رضی الله عنه دادن تا که این مصحف چی شد؟ این مصحف نوشته شد. بعد از او صحابه به حضرت عثمان رضی الله عنه مشوره دادن که حال امی مصاحفی که چند مصحف نوشته شده است ایره در شهرهای مختلف شما بفرستین و امر کنن که دیگر مصاحف که در اونجا است او را از بین ببرین. حتی لفظ احراق آمده است که او را بسوزن، در بخاری این روایت ذکر شده است. چرا؟ به خاطر اینکه حفظ امت و وحدت امت مهمتر بود از اینکه مسلمانان در مسائل قرائات اختلاف بکنن. قرائت یعنی یک موضوع بسیار مهم نبود در اون زمانه. حفظ قرآن کریم مهم بود، وحدت مسلمانان مهم بود. باید فتنه ها جلوش گرفته شود، یعنی مسلمان گذاشته نشود که حتی در قرآن کریم اختلاف بکنه. هدف اصلی حفظ خود قرآن کریم بود. بله، اینکه قرآن کریم حفظ بشه در میان مردم و هر کسی به قرائت خودش به لهجه خودش این رو نخونه، بلکه به لهجاتی که تواتر اونها از رسول الله علیه السلام ثابته قرائتش مونده. همین الان هم قرائت سبع وقتی گفته میشه یا قرائت عشر گفته میشه که به تواتر خونده میشه. ما یک دقیقه تا پایان برنامه فرصت داریم. بله، یعنی خلاص شمیست که قرآن کریم در 3 یعنی عهود جمع شد، در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم، در زمان ابوبکر صدیق، در زمان عثمان بن عفان رضی الله عنه و همین مصحفی که فعلا نزد ما مسلمان ها هست این مصحف عثمانی میگویند که عثمان رضی الله عنه به اتفاق مشوره صحابه این نوشتن و به تواتر با ما رسیدن و این همون قرآن است که بالای پیامبر صلی الله علیه و سلم نازل شده است، بدون تغییر، بدون تحریف، بدون زیادت و بدون نقصان. بله، بسیار متشکرم از حضورتون جناب دکتر عبدالحلیم احمدزئی و از شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید. امیدوارم تونسته باشیم یک روشنگری و یک شمه ای از معلوماتی که درباره قرآن لازم هست بدونید رو به شما بینندگان عزیز داده باشم. تا برنامه دیگر و هفته دیگر همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. صلی الله و بارک علی محمد و علی آله و صحبه اجمعین.